نیمار دا سیلوا سانتوس جونیور یکی از بهترین بازیکنان جهان که در محله فقیرنشین برزیل زندگی میکرد. اولین تیم که استعداد اونو دید سانتوس بود و بعد به خاطر دریبلای خوبش بارسا خریدش. شماره 11 رو بهش داد و بهترین ورژن اون در سال 2015 بود که همه بهش گفتن این بار دیگه توپ طلا میبره، اما بازم نبرد و به مسی دادن. اون که میخواست زیر سایه مسی نباشه به پاریس رفت، ولی اونجا هم نتونست اون نیمار قبلی باشه و خوب بازی نکرد. مسئولیت‌های پشت سر هم نتونست کاری کنه و نیمار به خاطر پیشنهاد زیاد عربا به الهلال رفت. داخل الهلال هم نتونست زیاد بازی کنه و به خاطر مسئولیتاش سانتوس اونو خرید. اونجا الان با گل کردن کورنر و ایسکایی دل همه رو برده. فوتبالیست بعدی کی باشه؟